برای چی الان کنسل شده؟ حالت خوبه؟ باشه بذار ببینم. باشه ما داریم میاییم فرودگاه. باشه خداحافظ. چی شده؟ باید بریم. چی شده؟ خدایا میگم چی شده؟ کسی فکرشم میکرد یه دفعه بارون بگیره، اونم اینطوری؟ بارون اینطوری گرفته یا اونطوری؟ بگو چی شده؟ پرواز کنسل شده. چی؟ ولی ما میریم فرودگاه. هر پروازی که بوده میشینیم و میریم. تو نمیخواد نگران باشی. بارونم که بیاد ساعت 8 کراچی هستیم. برای چی ترسیدی؟ اون منو میکشه. کی میکشتت؟ من هستم ها. نمیذارم کسی دست بهت بزنه. دستشو میشکنم. باشه حاضر شو بریم. باید بریم فرودگاه. مشترک مورد نظر خاموش است. لطفاً بعداً تماس بگیرید. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش است. لطفاً بعداً تماس بگیرید. الو اونجا منزل آقا شهریاره؟ بله. میتونم باشون صحبت کنم؟ من دوستشون هستم. آقا تشریف بردن اسلام آباد. کی؟ امروز با پرواز 9 صبح. امروز میان؟ گفتن امروز میان. الان تو هواپیما باید باشن، چون به خاطر بارندگی پرواز تأخیر داشته. برای همین 10:30 میرسن. اسم شریفتون؟ دوستشونم. بله باشه.
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.